آقای گلپور، ارزیابی شما از اخباری که در این زمینه منتشر شده رو بشنویم. با درود های فراوان به شما و هموطنانمون. ببینین، من فکر میکنم ما مملوی از جعلیات، اخبار نادرست و نیز اشتباهات در تحلیل و نیز برخورد دقیق با اون چیزی که داره اتفاق میفته در ایران و رابطه بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی قرار گرفتیم. اون چیزی که روشنه در رابطه با مسئله آزادی زندانیان دو تابعیتی، 5 تن از زندانیان ایرانی آمریکایی از سلولهاشون از قرار به هتلی رفتن. اون چیزی که روشنه به لحاظ پولهای بلوکه شده‌ای که جمهوری اسلامی در کره جنوبی داشت، این پولها توسط بانک سوئیس و نیز آلمانیا داره تبدیل به یورو میشه، ولی خب مدتی میگیره. این تنها چیزی که به عنوان فکت ما میتونیم روش صحبت کنیم. اما اینکه چنین به سلام حرکاتی، چنین جنبش‌های مطبوعاتی یا در سطح محدودی که امروز هست میتونه بحران اتمی رو که بیشتر از 10 سال تمام توجه افکار بین‌المللی جهان به خودش گرفته بود و در شعبات گوناگون حقوقی، ژئوپلیتیک، اقتصادی، اجتماعی در ایران، در منطقه و نیز در سطح دیپلماسی بین‌المللی مولتی‌لاترالیسم جهانی رو تحت تاثیر قرار داده، بسیار اشتباه است. اگر فکر بشه چنین حرکاتی واقعا مرموزانه، به خاطر اینکه اساسا هیچ گونه شفافیتی به لحاظ خبررسانی نه از جانب ایالات متحده و نه از جانب جمهوری اسلامی در این مورد قرار نداره. بنابراین اجازه بدین من بگم این واقعا بیشتر از یک اشتباه بزرگه. اگر از این حرکات چنین جنبندی امروز بتونه درج بشه در سطح منطقه یا بین الملل که مسئله بحران هسته‌ای داره حل میشه. آقای گلپور، با توجه به میانجیگری چین برای ایران و عربستان و تحرکات اخیر پکن برای گسترش نفوذش در خاورمیانه، جمهوری اسلامی اینطور وانمود میکنه که توانایی این رو داره که بین خواست قدرت‌های بزرگ، مشخصا آمریکا و چین، به نفع خودش بازی بکنه و به اصطلاح سیاست ملی رو پیش ببره. همینطوره؟ به هیچ وجه. شما میدونید جمهوری اسلامی در تمام سطوح بحران‌های اقتصادی در سطح معیشت مردم و در سطح نهادهای جمهوری اسلامی و نیز در سطح اجتماعی، در سطح سیاسی، حتی در سطح اجماع بین نهادهایی که خودشونو به نوعی حاکم در ایران میدونن، اساساً هیچ گونه وحدتی نه تنها نداره بلکه دائما در بحران به سر میبره. بحران مشروعیت جمهوری اسلامی بدنه که تمام نهادهای خود جمهوری اسلامی رو در بر گرفته و جمهوری اسلامی منبر توانایی تولید مشروعیت نداره. خب از این در رابطه با مسائل منطقه‌ای، در رابطه با مسائل بین‌المللی جمهوری اسلامی ادعا میکنه طرفین در مثلا عربستان سعودی یا آمریکا یا اروپا بسیار از جمهوری اسلامی پشتیبانی دارن میکنن و این دروغ محض. چرا؟ چون این نیروها در بهترین حالت تلاش دارن تنش‌ها رو در سطح رفتن به سمت جنگ و بیشتر از اون چیزی که امروز قرار داره نگه دارن. بنابراین اون تلاشی که در سطح بین‌المللی هست مانع شدن است تبدیل شدن این تنش ها به جنگه که جمهوری اسلامی این رو به نام پیروزی برای خودش در میاره. من فکر میکنم این مسئله اساسی. وقتمون بسیار محدود، اما دوست دارم این سوال رو هم حتما از شما بپرسم. آیا اساساً میشه بحران هسته‌ای رو که بیش از 10 سال یکی از موضوعات جنجالی دیپلماسی جهانی بوده، از این به بعد با توافقی غیر مکتوب یا چه میدونم دیپلماسی موازی، روابطی مخفیانه به جلو برد؟ نقش قطر در این میون چیه؟ پاسخ نه، به هیچ وجه، و به خصوص اونجایی که قطر نقش میانجی رو به عهده گرفته مسئله رو بسیار بیشتر حساس میکنه. ببینین قطر در تاریخچه بسیار کوتاه فعالیت‌های دیپلماتیک که در سطح جام جهانی و در سطح مسئله نشست دوحه و حل مسئله افغانستان میبینیم که چقدر با خودش مشکل به سطح دیپلماسی بین‌المللی آورده. بنابراین جایگاهی که امروز قطر قرار گرفته برای طرح، درک و حل مسئله زندانیان سیاسی، به نظر من اون سقف بالایی که میشه برای این کشور منظور داشت و بیشتر از این اساساً یک توهم بزرگیه. اگر انتظار داشت قطر در جایگاه امروز که میتونه کاری که نه اروپا
نه کشورها قدرت‌های بزرگ جهانی تونستن حل کنن، قطر قادر به حل اون باشه.